کنید خورشید برای من تکون میخوره میره پشت ابرها. این ابرها رو مثلا شعر کودکانه است. ببین الان من میارم پایین، اینو نکنید تأثیرش رو ابرها میبینیم، رو همه جا میبینیم و روی آسمون. نکنید خیلی خوبه این. ما همه چی میتونیم همزمان تکون بدیم و داشته باشیم. این کنترل ال خیلی باحاله بچه، واقعا چیز خیلی جالبیه که ما میتونیم داشته باشیم. کلیک راست موس رو نگه داریم نکنید بچه ها، میتونیم توی مثلا افق تکون بدیم. اینو نمیتونیم در واقع روی محور زد تغییر بدیم، روی افق میبینید میتونیم تغییر بدیم. حالا کلیک راست موس رو ول کنیم میتونیم همه جهت اینو بچرخونیم و کلیک چپ موس هم رو حالت در واقع نکنید میبینید روی یه حالت فقط بالا پایین میره، مثلا روی محور مثلا ایگرگ. این خیلی باحاله و فوق العاده میتونه تو کار ما تاثیر بذاره. ببینید مثلا همچین نوری، مثلا من معمولا همچین نوری خیلی خوشم میاد که نور آفتاب فقط بیاد داخل تأثیرش رو محیط بذاره. اینجوری خیلی عالیه اینجوری. حالا من این تکون میدم. حالا میتونیم رو لیت هم بذاریم که با متریال معلوم بشه. بچه‌ها الان متریال مهم نیستا. الان نگید متریال الان اینجوریه اونجوری، اصلا مهم نیست. حالا متریال هم به کار میدیم، یکم مثلا کفش یه متریال میدیم که یکم تاثیرش داخل کار داشته باشیم. ببین بچه‌ها اینا رو میبینید، اینا توی مکس مشکل داشته. میتونیم شیفت رو نگه داریم، اینا رو ما کلیکش کنیم به این صورت، به این صورت موو رو بزنیم. لکه این تکون بدید ببینید همه چی با هم دیگه سلکت شده یا نه. روش کلیک راست میکنید و گروپ میکنید یا کنترل جی رو بزنید گروپ میشه و اینو برام میکشیم پایین. خوبیش اینه آریل هم الان لازم نیست دوباره برگردیم مثلا بریم داخل تیردی مکس درست کنیم. همینجا تغییر میدیم، یه تکون میدیم، کنترل زد و کنترل جی رو میزنیم گروپ میشه و اینم اوکی شد. عالیه. بریم بچه‌ها یه سری نکات هست نگاه اینجا رو. یعنی ضخامت نداره برای ما این فریم این در. این خیلی بده، واقعا بده، بد پسر بدیه. اینو چجوری درست بکنیم؟ من تو قسمت متریال قرار بود اینا رو بگم ولی خب اینجا میگم بهتون اینو. بریم بچه‌ها اینو سلکتش میکنیم، اون چیزی که در واقع این مشکل براش پیش اومده. الان ما باید داخل مکس مثلا بریم چیکار کنیم؟ بیایم اینجا یکم داخل مکس، بعد بیایم اینجا مثلا به این یه شل بدیم. ما اینجا درسته ولی بعد اینجا مثلا بیایم شل بدیم، ولی اصلا لازم نیست بیایم دونه دونه این کار انجام بدیم. همینجا اینو ما سلکتش میکنیم، بذاریم سیف کنسل رو می‌خواستم بزنم که سیو نکنه فعلا. معمولا بچه‌ها این اتو سیوا برای اولین بار گرفته میشه خیلی طول میکشه، برای همین حالا شاید یکم به سیستمتون بستگی داره که حالا چقدر طول بکشه و این صحنه رو حالا سیوش بکنه. سعی کنید خودتون یه سیوال بزنید که سیو بشه که حالا هی دوباره خودش سیو نکنه. بچه نکته‌ای که هستش بچه این مدل نورپردازی خب برای رندر خارجی هم استفاده میشه. این مدل نورپردازی و فوق العاده میتونه مهم باشه، اما توی داخلی من نورپردازی جلسه پیشو خیلی بیشتر میپسندم چون سایه های خیلی خوبی داره و مدیریتش به نظر من خیلی بهتره، با اینکه یکم در واقع کار بیشتر میبره اما خیلی کارو طبیعی و باحال میکنه و خیلی جالبه. حالا این روش هم میتونید استفاده بکنید. بریم بچه‌ها اینو من سلکتش میکنم، میام اینجا این ذره بین رو میزنم، متریال رو پیدا میکنم، روش کلیک میکنم، ببینید این الان متریاله. خب میام اینجا سرچ میکنم چی؟ تو، یعنی دو. این تیکش رو میزنم، این تیکش رو میزنم و سیوش میکنم و میام اینجا نکنید درست شد.
به همین راحتی من اینو کمش میکنم. ببینید هرچی متریال از اینه درست میشه. الان کنید اینجا این مشکل رو فکر میکنم. آره نه کنید اینجا این مشکل داریم. اینو سلکتش میکنم، یه دونش سلکت کنید دیگه، فقط متریال. الان کنید اینو من سلکتش کردم، اینا هم الان درست میشه. ببینید اینجا رو، اینو من سلکت میکنم، میام اینجا من سرچ میکنم تو، اینو میزنم، اینم میزنم، اوکی نکنید درست شد. خیلی باحال و جذاب. آقا اینا همه درست شدن. ببینید خیلی جالب و باحال. آقا این چه ویو خیلی خفنیه اینجا. حالا ببین بچه‌ها اینجا الان برای ما نور نرسیده. چرا؟ الان من به خاطر این هستش خب 100%، ولی فعلا من پرده اصلا کلا بر میدارم. مثلا با پرده اینا کار نداریم. شیشه رو هم بر میدارم. میخوام تأثیرش رو ببینیم داخل کار. خب اوکی. نمیبرم پایین. خب یکم نور بیاد داخل، اصلا مهم نیست. نکته دیگه بچه‌ها، من اینجا پست پروسس کلیک میکنم، در واقع سرچ میکنم به این صورت و میام اینجا و اکسپوژر رو روشن میکنم، میذارم روی منوال و اینو دیگه دستی خودم میام تنظیم میکنم، بگم نور چجوری باشه. اینجا میتونیم یکم روشن‌ترش هم کنیم، حتی مثلا میذارم رو 16. ببینید صحنه من یکم باحال‌تر شد. میذارم 17 روشن‌تر شد، ولی خب بیشتر از این دیگه روشن نکنید. مثلا همون 16.5 خوبه. خب میام با نور مثلا اینو میذارم 7 و این دایرکت لایتشو مثلا میذارم 3 که با نور روشن بشه. با نور طبیعی مثلا 2 میذارم. ببینید یکم روشن‌تر شد و بهتر شد کار. حالا پشت این پنجره هم بچه‌ها میتونیم بیایم مثلا همچین حرکتی بزنیم و میتونیم بیایم اینجا نور رکتنگل لایت رو برداریم بچرخونیم اینجوری. بذار من این درجه هم روشن بکنم که دقیقاً بچرخه و اینو میتونیم صفرش بکنیم کاملا، رو موو بذاریم و بیایم اینجا. کام اینوریه ببینم بچرخه، ببخشید. میذارم پشت پنجره. ببینید صحنه ما روشن کرد. یه جوری بچه‌ها تقلب میشه این کار، ولی خب فوق العاده جوابگو خفنه. مثلا 20/20 مثلا اینو میزنیم 1. نور کمکیه برای ما، فقط کار کمکی رو برای ما انجام میده و فوق العاده میتونه بهمون کمک بکنه. مثلا روی 2 میذارم، نکنید همچین نوری و مثلا روی 2 دهم اوکی بود. میتونیم ما اینجا داشته باشیم. سایه های خیلی باحالی میتونیم داشته باشیم و به نظر من عالیه. نکته ای که توی این روش نورپردازی بچه، اینجا ما این 4 تا رو آوردیم، حالا ما کنترل L رو نگه میداریم و اینو تکون میدیم. خب نکته ای که هستش اینه که ما سایه های خیلی قوی نداریم توی کار و اینو من سلکتش کنم بزنم رو 5 هم باشه. سایه های خوبی نداریم، نکنید اصلا خوب نیستن سایه ها. برای همین میگم این روش زیاد واسه داخلی هم خوب نیست اونقدر. من بیام اینجا، نکنید از این میام بیرون از پست پروسس همه چی خاموش میشه و وقتی میام داخل روشن میشه. پست پروسس اینش خوبه که فقط برای ما محاسبه میکنه
اون قسمت شیفت رو نگه میدارم، اینو حرکت میدم همزمان با دوربین میام اینجا تکون میدم. میتونیم بچه‌ها اگه میخواید سایه های خوبی هم داشته باشید میتونیم این استفاده بکنیم. ببینید فقط واسه سایه، ببین اینجا رو خیلی باحاله. حالا این سایه ها رو میتونیم بیایم دوباره اینجا تنظیم بکنیم. میتونیم نور رو اینجا بیشتر بکنیم، دایرکت لایت رو مثلا میتونیم بزنیم 3 یا همون 2 میتونیم داشته باشیم که سایه هامون تنظیم بشه و در واقع یه جور به داد اون میرسه دیگه توی تنظیم سایه ها. ببین حالا یه دونه دیگه هم بغلش هم میتونیم کپی کنیم. یه همچین سایه هایی میبینید اینجا رو به ما میتونه بده. و حالا این سایه رو میتونیم بیایم این قسمت، حالا اینو میذاریم 1، اینو کمترش میکنیم یه کوچولو. و نکته دیگه همین، چیز دیگه ای لازم نیست اینجا حالا تغییر بدیم. میتونیم بچه‌ها بیایم حالا قسمت دیگه شاید حالا تغییر بدیم، ولی خب زیاد حالا من توصیه نمیکنم. اینجور نورا نکنید بچه. الان من نور صفحه گوشم اینجا یه جور خب گول زننده است دیگه. خب من اینم پاکش میکنم. بذارید من این نورا رو پاک کنم. تأثیرش اینو میخوام ببینم داخل صحنه چجوریه. نکنید چقدر رو سایه تأثیر گذاشت. ببینید زیر اینا رو نگاه کنید اینجا رو، خیلی تأثیر میذاره. حالا این ابعادش حتی بیشتر هم بشه، یکم اون حالت محویش هم بیشتر میشه. مثلا بو سی در سی مثلا میتونیم بیایم داخل یکم اینجا بذاریم. خوبه. یه همین سایه داریم. مشکلی که داره چیه؟ نگید الان من کنترل ال رو نگه دارم، پایه ها رو نگاه کنید، نور پایه ها تغییر نمیکنه. چرا؟ چون نور ثابته، با این کار نداره اصلا. نگید الان بیاد اینجا الان درست میشه. یه مشکلی که یعنی همزمان وقتی که نور رو تنظیم میکنید این هم باید تنظیم بکنید که نسبت به نور اوکی بشه، که الان به نظر من اوکی و خوبه و روی کار نشسته. اینجا چقدر نورانی شده، اینجا خیلی نورانی شده. مثلا میذاریم 1/10 یه همچین نوری. حالا اون قدم نور نمیاد داخل که، میاریم داخل نور رو یکم. نکنه بچه الان نور خب خیلی زیاده دیگه. نکنه اینجا یه جوری انگار مثلا چراغ قوه گرفتیم. من مثلا 5/10 میذارم که نور همین چیز داشته باشیم. میام اینجا این دایرکت لایتش رو بیشتر میکنم 3 مثلا یا 5 که فقط اینجا رو حالا یه ذره روشنم بکنه دیگه. 10 مثلا. میبینید همچین چیزی. کلا اصلا کار یه چیز خیلی جالبی که حالا بهتون بگم، کلا کار شبیه سازی معماری یا کاری که در واقع ماها انجام میدیم یه جور بچه‌ها گول زدنه. ما داریم گول میزنیم. شاید این نور اصلا اینجا نباشه ولی واسه قشنگی ما میذاریم بعضی جاها. میدونی چی میگم؟ من جی رو دوباره میزنم. نکنید نورپردازی فوق العاده خوب و عالی داریم. حالا میریم سراغ نورای مصنوعی. نکنید هالوژنا نگاه کنید. لازم نیست بچه‌ها مثلا 2 تا اینجا هالوژن داریم، لازم نیست مثلا بیایید الان اینجا 2 تا مثلا بغل هم بذارید، یه دونه هم بذارید کافیه. من خیلی دوست دارم این کنترل ال رو نگه دارم، نور رو این خورشید رو ببرم بیرون یکم، چون اصلا حال نمی کنم با رنگش. کلا زیاد مستقیم دوست ندارم داخل کارم باشه. میریم نور مصنوعی در واقع هالوژنا. من یه دونه از این نورا رو برمیدارم، اسپات لایت میذارم اینجا، تنظیم میکنم، میبرم بالا یکم پایین، میذارم اینجا. F زدم یه دفعه اومد بیرون. ببین جاش الان خوبه، عالیه. میام عقب. کلوینش خب خیلی زیاده، یعنی نورش خیلی زیاده. میذارم 2 1 حتی.
5/10. یه خاموشان کنم تاثیر داره. بله. 3/10 حتی. خوبه. 3/10 اوکیه. 2/10 هم خوبه. یه همچین نوری. از این نور یه آلتو میگیرم، اینجاش میگیرم میذارم روی این نوره. حالا دقیقا لازم نیست روش دقیقا باشه، زیاد حساس نشید. و تمپرچر این تیکشو میزنم، تمپرچر مثلا میزنم 4500. میبینید یه نور گرمیه ما داد که این نور گرم چیز باحالیه. این سورسش هم میتونم زیاد بکنم، مثلا میذارم مثلا 20 50. ببینید این سایه رو یکم محفتر بکنم، برگردونم کنم سایه خیلی تیزه، اصلا من همچین سایه های اصلا حال نمی کنم. رو 60 میذارم. ببینید همچین سایه ما اینجا داشته باشیم. اینم همینطور روش میذارم، مثلا میذارم رو 60 620 60. دوتاشو میگیرم. نکنید بچه ها من اینجا چیکار میکنم؟ از این آلت رو میگیرم میذارم اینجا ضبطری. از این آلت رو میگیرم اینجاشو میگیرم میذارمش اینجا. میخوام یکی در میون این نور سفید، در واقع نور سرد، نور گرم با هم دیگه باشه. حتی این نور سردی که اینجا هست حتی میتونم سردترش بکنم، مثلا بزنم رو 7500 که این نور سردتری به ما بده. اینو مثلا میتونم بزنم رو 7000. حالا که من بزنم مثلا رو 12000، ناکن اینجا آبی میشه. میبینید آبی رو که آبیش نکنید. رو 7000 عالیه. اینو برمیدارم، اینم برمیدارم، اینجا میگیرم، آلت رو میگیرم میارم اینجا. خوبه. و اینجا عالیه. حالا نکنید از این نور، من از این نور برمیدارم یکی در میون کپی میکنم میارم اینجا. من عاشق این کنتراستم که داخل کار ایجاد میشه. حالا میتونید دوتا مثلا رنگای مثلا سرد کنار هم دیگه باشه، مشکلی نداره. این موقع ناراحت نشید. ببینید عالیه اینجا. اینم میذارم اینجا. صحنمون رو فوق العاده خوب روشن کرد. ببینید خیلی خوبه. حالا اینجا مثلا واسه این نوری که اینجا داشتیم من داشت اذیتمون میکرد، از این نور میتونیم بذاریم نور صفحه‌ای. اینو 20 رو میذاریم صفرش میکنیم، این به چرخ اینوری بشه. اینو اینوری میکنیم و ابعاد اندازش رو اوکی میکنیم. میبریم بالا، میبریم بالا، اینو میذاریم اینجا و این ابعاد اندازش رو اینجوری کوچیکش میکنم. الان شدتش هم درست میکنم و طولش حالا انقدر میکنم طولش زیاد نباشه. خوبه، جای خوبی الان درسته. اینو مثلا میذارم چند؟ 1 زیاد 3/10 زیاد 2/10. نورشو میام اینجا، تمپرچر مثلا 8000. یه نور سردیه ما بده، یا میتونه نور گرمی باشه 4000. ببینید 5000 میذارم که وسط باشه و کسی ناراحت نشه. موویبل میذارم. 1/10 هم خوبه بچه ها. 1/10 میذارم که دیگه عالی باشه. از این نور
آلت کپی میاد اینجا. بچه من سیف کنم اینو که یه موقع نپره. یه موقع عالی شد. یه دونه من این کپی میکنم میذارم اینجا. خیلی خوبه. من همیشه بچه این راهروها رو مثلا برمیدارم. تو جلسه پیشم هم این حرکت رو زدم. بیارمش اینجا. یا مثلا یه نور صفحه‌ای میتونیم این بالا بذاریم. خب مثلا رنگش رو مثلا یه دفعه مثلا برمیدارم مثلا میذارم یه رنگ عجیب غریب مثلا صورتی. اینو پاکش کنم. همین کپی میکنم اینجا. خیلی باحال میشه. بعضی جاها یه همچین حرکت هایی بزنه. یا مثلا کلا میتونیم اینو حذفش بکنیم. از این نورای خطی یه کپی میگیرم میارم اینجا میچرخونمش 90 درجه برمیدارمش میارمش این و میبرمش بالا. ببینید میبرم بالا تا این خاموش بشه. نگاه خاموش شد. یه کوچولو میارم پایین که روشن بشه که قشنگ مطمئن باشم که چسبیده به بالا. عالیه. اینجا رنگش رو میزنم صورتی که کل دیوار رو برای من یه نور یه دستی بده. خیلی حرکت بالا. این کنتراست بین سفید و این رنگ خیلی روی کار تاثیر داره. البته دوست دارید این کارو بکنید. دارم نمیگم حتما این کار انجام بدید. بچه‌ها واسه کفش من فیلش کنم بذار روشن بکنم. برای کفش بچه‌ها من میام مثلا از اینجا میام کویکسل بریج رو باز میکنم. اینجا میخوام متریال بردارم. بچه‌ها اصلا نگران نباشید حالا کویکسل بریج رو چرا باز کرد و فلان. فقط میخوام متریال بردارم. اگر متریال ندارید خود الان اینجا الان خود این در واقع مدل مثلا قسمت تیردی میایم اینجا این متریال خوش داره ها. این متریال مثلا کف میتونید استفاده بکنید. ولی خب بعضیا شاید خوب نباشه. مثلا اینجور متریال چه کف نیاد استفاده کنید. مثلا این خیلی باحاله. مثلا فکر کنم واسه اینجاست. این متریال خیلی باحاله. این خیلی جالب بود. یادم باشه استفاده بکنم. اینجا از این استفاده میکنم. فقط میخوام بهتون نشون بدم. حالا متریالایی که دانلود کردم از قبل امیدوارم این لاگین شده. آره لاگین شده. متریالی که از قبل من دانلود کردم اینجا مثلا ذخیره شده واسم. من بزرگش میکنم. متریال عجیب غریب خیلی دانلود میکنم. آدم دوست داره تست بکنه ببینید چه جوریه. این بچه‌ها این کویکس بریج رو بهتون میگم ها. ثبت نام و ایناشو همه رو بهتون میگم. الان نگران نباشید اصلا. اگه خودتون بلدید که اوکیه. این چیز خاصی هم نداره اصلا واسه نصبش. تو روی آنریل همه شما هست. فقط حالا لاگین باید بکنید. که جلسه رو من به اختصاص میدم که کاملی متریال رو بهتون توضیح میدم. مثلا این متریال رو بذارید منم داخل